ویروس جدیدی که روی کشتی تفریحی چند نفر رو کشته حالا به آلمان رسیده. اما حالا باید نگران این ویروس جدید باشیم یا نباشیم؟ فرق این ویروس با ویروس کرونا چیه؟ سلام، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. امروز اومدیم با ویدیو جدیدی که می‌خوایم باهاتون به اشتراک بذاریم. پس ما رو تا انتهای ویدیو همراه باشید که می‌خوایم در مورد ویروس جدیدی که در حال رشد هستش رو باهاتون به اشتراک بذاریم که باید بگیم چه کارهایی انجام بدید، چه کارهایی انجام ندید. ما رو به دوستاتون معرفی کنید و زنگوله ویدیو رو بزنید. احتمالا این چند وقت اخیر اخبار رو دنبال کردید که در مورد یه ویروس جدیدی به اسم هانتا. این ویروس شاید برای بعضیا به اسم جدیدی شناخته بشه، اما این ویروس تا چند دهه قبلا وجود داشته. اما به خاطر اتفاقی که داخل یک کشتی تفریحی افتاده، همه دارن در موردش بحث میکنن و این نوع ویروس جدید هم ناشناخته هستش، هم میتونه بسیار کشنده باشه. ماجرای این کشتی تفریحی که از سمت آرژانتین داشته به سمت اقیانوس اطلس حرکت میکرده و این اتفاق واسهشون افتاده. تب شدید، مشکلات تنفسی و مشکلات خطرات دیگه که جون 3 نفر از خدمه اونجا رو گرفت. الان سازمان بهداشت هم اعلام کرده که 5 تا 8 نفر دیگه حتی این بیماری رو گرفتن. اما این چیزی نیستش که پزشکان ترسیده باشن. مشکل اصلی اینجاستش که پزشکان ترسیدن به خاطر اینکه این ویروس کل کشتی رو فرا گرفته. منشأ این ویروس از کجا میتونه باشه؟ هانتا ویروس در اصل ویروسیه که داخل بدن جوندگان زندگی میکنه. موشها و چند تا از حیوانات کوچیکی که داخل بدنشون مریضی پیش نمیاد، اما ویروس رو از طریق ادرار، مدفوع و بزاق دهانشون پخش میکنن. مثلا حساب بکنید داخل یه خونه قدیمی، داخل یه انبار خیلی کوچیک، داخل اونجا موش زندگی میکنه و وقتی مدفوعی که داخل اونجا هستش، موقعی که تمیز میخواید بکنید اونجا رو، وارد گرد و خاک هوا میشه و وارد بدن انسان میشه و اگه اونو تنفس بکنید حتی خودتون آلوده میشید. یعنی حتی برخلاف بعضیا حتی که فکر میکنن موش لازم نیست حتی گاز بگیره. اما نکته مهمش اینجاست که این ویروس فقط یک مدل نیستش. 10 مدل مختلف از این ویروس وجود داره. بعضیاش خفیفترن و بعضیاش واقعا خطرناک. داخل اروپا و آلمان هم همچین ویروسی هستش. یعنی چیزی نیستش که بگیم از قبل وارد اروپا نشده باشه و این ویروس جدید نیست و حتی در آلمان هم صدها مورد همچین موردی ثبت شده. اما مشکل اصلی اینجاست که این نوع ویروسی که جدیداً اومده جدیدتر هستش. تا الان داخل آلمان انتقال انسان به انسان وجود نداشته و همین مورد خوبیش اینه که مرگ و میر کمتری وجود داشته. اما چرا حالا همه نگران شدن؟ اما پزشکان حدس میزنن این ویروسی که داخل کشتی بوده خیلی فرق میکنه و خیلی خطرناکتر از ویروس‌های مدل قبلی خودش هستش. بعد از بررسی‌های انجام شده متوجه شدن یه زن 65 ساله با یکی از قربانی‌های همین کشتی در حال ارتباط بوده و الان در حال انتقال از فرودگاه آمستردام به سمت بیمارستان هستش، اما نه با آمبولانس معمولی. رسانه‌ها میگن یک تیم ویژه انتقال بیماری وارد عمل شده و این خانومو انتقال دادن به بیمارستان. هنوز این زن علائمی نشون نداده، اما پزشکان اومدن این زن رو داخل بخش ایزوله هنوز نگه داشتن تا بفهمن مشکل اصلی چی بوده. یکی از پزشکان حاضری که داخل این مرکز کار میکنه اومده گفته همچین وضعیتی حتی شبیه به کرونا هم نیستش، چون پزشکان از قبل در مورد این ویروس اطلاعات زیادی داشتن و میدونن ویروس چیه، چطور منتقل میشه و چطور میتونن جلوشو بگیرن، برخلاف کرونا که کسی نمیدونست چی هستش و چجوری انتقال داده میشه. علائم این بیماری چیه؟ سردرد، کمردرد، در بعضی از موارد هم کلیه‌ها آسیب میبینن. اما این نوع آمریکاییش خیلی میتونه خطرناکتر از سریای قبلش باشه. مشکل اصلی دیگه این ویروس اینه که طولانی مدته، یعنی ممکنه بعد از تماس با این ویروس شاید تا 1 ماه هم علائمی نشون نده. دانشمندا سالهاست که دارن هشدار میدن تخریب طبیعت و باعث میشه ویروس‌های جدیدی پدیدار بشن و این عمل خیلی ترسناکتر از اون چیزی که ما فکرشو میکنیم. اگر در جایی هستید که فکر میکنید اونجا موش زندگی میکنه، قبل از تمیز کردن اونجا محیط رو کامل خیس بکنید و بعد تمیز کنید. حتی در بعضی از موارد اگه تونستین ماسک بزنید تا گرد و خاک بلند نشه و ویروس انتقال پیدا نکنه. همین الان این کشتی اجازه گرفته که دوباره به سمت جزایر قناری حرکت بکنه، اما تحقیقات در مورد این ویروسی که روی این کشتی بوده هنوز ادامه داره. امیدوارم این داستان یه هشدار پزشکی باشه و دوباره شروع یه فاجعه جهانی نباشه. اما بعد از تجربه کرونا طبیعیه که مردم یه مقدار نگران باشن. نظر شما در مورد این ویروس چیه؟ حتما نظرتون برای من داخل کامنت ها بنویسید. مرسی که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. نظرتون رو برای من بنویسید. تا ویدیو بعدی، فعلا.